دوستان مقامای گل سلام. اگر دایت شمنده باشه یک چند دیر پیش ما یک سریز ویدیو جور کرده بودم. بنیادی موضوعی از او ویدیوها کسته زوال آزرہ بود و ما مختلف وجوهات را بیان کرده بودم که باعث زوال آزرہ است. نه صرف باعث زوال چه بلکه آزرہ او کدام وجوهات است که آزرہ نتونسته از منیز و زوال برو بدرشنه. حالا که یک بلوک قومای دیگه بوده که مطلب یک زمان در عروج بودن نهایت زوال رفتن، لیکن یال واپس در عروج آمدن. بس یک کلانترین موضوع که ما منیزو بحث کرده بودم این بود که یک کلان وجهش است که آزرہ از منی تجارت جهانی منتی مانده. وجه زوال چه مستمی که مطلب خود دوباره از منیزی برو بدن نتونسته هم امو موضوع بوده. بس اگر دایت شمنده باشه ما کسته یک ویدیو زبات کسته جور کرده بودم، مطلب اونای از بنیادشی جور کرده بودم، از پیش مقدمهش. بس زبات ما گفتم که مو میتونه یک بعنوان یک سولوشن ما کسته پیش کرده بودم که اگر ما یک هولدینگ کمپانی جور کنی که او کمپانی کسته بتونه دیگه کمپانی ها اکوایر کنه، مطلب این یک بنیاد جور میشه که نه صرف کسته سرمایه منی آزرہ کسته با ارتکاز سرمایهش نه بلکه ارتکاز علم و ارتکاز تکنولوژی هم شونه و دروازه برای دختر و بچه آزرہ کسته واس کنه. ما گفتم مگر مو ایر کامیاب شنه منیزی کسته این مطلب یک راه است که آزرہ را میتونه منی نه صرف منی تجارت جهانی ببره بلکه دروازه برای دختر و بچه آزرہ واس کنه. و اگر مو بسیار کامیابی کسته پیش ببره شاید مو در یک وقت مسئله روزگار منی آزرہ نرشنه ادنم نچر که آزرہ و قضابادی نداره. مو شاید زردی کمبودی افرادی قوت شنین که و دزی دور و دزی ایج یقین کو بیروزگار دخترو بچاورم تعلیم یافته بچاو دخترو یک کلانترین تراژدی است. تراژدی دزی سنس است که ناکامی مواقع نیست. این نیست که مطلب مواقع نیه، فرصتانیه یا مطلب در انگلیسی بانونای که آشنا است اپورتونیتیز نیه، بلکه این کمبودی ایمیجینیشن است، این کمبودی تفکر است، این کمبودی همکاری است. پس مو در او چیز که مو رنج مبری او کمبودی وسایل نیست، نه انسانی وسایل است، نه در نظر از ما کسته مسئله پیسه است. اصل اونجا که کمبود است او کسته کمبودی فکر است و کمبودی همکاری است. خب در مو سلسله ما کسته پیش مبرم امیم کسته این ویدیو در تسلسل ازی است. ما کسته اصل میخوایم یک پروژکت استارت کنم اگرچه دیل میزنم کلو دوبارهش کسته مطلب ما تر واقعا مطلب تر سوچ نکردم که ما واقعا مطلب مورم می طرف، لیکن بعنوان یک فکر است. مطلب فکرم کسته بالکل در ابتدایی حالت شسته تا هنوز را ما کسته از خاطر زو دیل میزنم تا هنوز را چرکی منی آزرہ مردمان پیش ازی کی عملی کار کنه، پیش ازی کی همکاری کنه اونا کسته ناخون شیخ کدور کسته کلود تیزی مطلب مردمان کسته ناخون شیخ منه. و خاص طور پر اگر تو دوباره تجارت کسته گب دی دو جای که کبھی پیسه بایه و گبی چیزا بایه دیگه مردمان کسته خیال نکی یار یک نفر دیگه پیداشت که میخواه یک رای پیدا و پیداوار پیدا کنه. حقیقت دی است که ما زندگی خور کمفرتیبل زندگی نم و زیادتر رشکش خوشم ندارم منی زندگی خو نمیخوایم هم راست کب بگی، لیکن وقتی که طرف قومای خادم توغونه طرف مردم خود توغونه طرف مظلومیت چی توغونه مجبور میشه دیگه. مطلب یک ریسک است که مطلب ما برای ازی که مطلب تو یک ریزه چقونه عزت که تو منی نمگم منی مردم خود داره مطلب منی یک چند قوم و رشته دار و دوست که داره امو هم کسته برباد بوره. لیکن باوجود اوزو اگر مو بیتنه بس چانس زی هم است که کامیاب شنه، بس امزو خاطر یک ریسک است دیگه. ما تا هنوز مطلب مثل یک ایده یک سوچ است. خب هر حال ما کسته تایم شمور کسته بله از این چیزا کسته ضایع نمونم. ما کسته مقصدی ویدیوی خور کسته مگم و دبریزو کسته پیش موری امروز نه ویدیو کسته مقصد چیست که ام ذهنی آزرہ کسته ذهنی قومار کسته من نمیگم ذهنی قوما کسته منقبض است یا ریزه است یا بند است، نه ما باشم یا یک انسانی که مطلب هر انسانی که باشه همیشه کسته تو چیزا کسته تو داره مطلب تو موقعی گروت کسته داره هر انسان کسته ویده نیست که ایج انسان در زو لیول نرسیده که چای که اگر تو عمر 9 هم تو بخوری
که تو بگیار ما که تمام چیزا خبر شدم، ما دیگه که ذهنی از ما ذرت اکسپنشن نداره یا دماغ از ما که ذرتی مزید گنجایش وسعت که نداره، هر انسان که داره. پس دزیم که مقصد از ویدیو هم که گفته انگلیزا که مقصد از اکسپنشن ذهن شماست، اکسپنشن مایند شماست. خب اون اکسپنشن که کدام طرف مور شاید شما تمامیش میشیندین این چیزا که البته شاید شما درباره زو غور نکردن، شاید در مطلب شیر یک سیریس تاٹ ندادن. شرمزو خاطر مقصد از این ویدیو است که رجحان شما رو یا مطلب سوچ شما رو یا فکر شما رو طرف ابزی مبذول کنم که یاره تو خیلی یک امپورتنت چیزه است، یک امپورتنت اکسپکت است درباره امپاور کدوی آزرہ از لحاظ اقتصادی، لیکن این طرف که مو طرف از توجه نداده. خب ما چطور دعوا میتونم که مو طرف از توجه نداده؟ چرا که من معاشره از درباره ازی بیسیت نیم، ما مطلب زیرو بیس وش کدام گوجه درباره یار ریز چیزا مردم که است بیس منه جگړه منه فساد نه، لیکن درباره ازی سیریس مسئله که است ما توال وش نکدم که گوجه گو آزرہ بیس کداش بخشش باشه پروس کم بعد است دیگه بعد میچله و شاید این که آواز را که کم بله کوالیتیش اثر انداز شونه، چرا که بک‌گراوندی بعد است دیگه. ما خوش ما در بیرو یک لحظه چرا که مو یخیا از مو دور دراز کم که مطلب حواس چیزا بود مو بیرو میشنه دیگه. به هر حال دوستا از لحاظی مسئله آواز از لحاظی بعد که است اگر شما گوشه‌شم برای گوشه‌ش مازار دهنده باشه ما که است از اون لحاظ معذرت میخوایم. خب او چیزی است که ما میخوایم که است اکسپند کنیم. خب من از این ویدیو ما که است درباره پلتفرمز که است گپ میزنم. شما مامتر که ما پیشتر گفتم شما تمامیشم خبر هستین، لیکن ما که است پیش از اینکه درباره پلتفرمز بگم ما میخوایم یک نمبر بگم شما، یک فیگر بگم تا که شما اندازه شونه که اهمیت از این پلتفرما چیز است و ما چرا درباره پلتفرمز که است درو میخوایم که است گپ دیم. خب اولی ترسته که شما شاید شنیدین که من امریکا که است 500 دانه کلانترین کمپنی‌ها که است اونها فارچون 500 که است. خب من از فارچون 500 یا 500 کلانترین کمپنی‌های امریکا که است من از که است آف د نیشر که است اینا که است مگنیفیسنت 7 یعنی مثلا که است مگنیفیسنت یعنی مطلب دایرکت ترجمهش نیست، مطلب اکویولنت در زبان آزرگی هم نیست، یعنی مطلب اگر تو بگی که بسیار بهترین شاید مناسب ترجمه نیست، لیکن کلوز است، مطلب کلوز نه شما مطلب از قبول کنه میره شما گو کس دیگه میتونه که بهتر ترجمه کنه. خب مگنیفیسنت 7 که است اونا تمام شی بنیاد چی بله پلتفرمز است، یعنی تو خون منی امریکا انواع و اقسامی کاربار است، انواع و اقسام کمپنی است دیگه تو خونو از منی زو که است آف دنی زو کی مطلب مگنیفیسنت 7 است اونا تمام شی بنیاد چی بله پلتفرمز است. خب دیگه نه یعنی آف دنی کمپنی که است از 40% زیادی از او فارچون 500 که است جور، یعنی 500 دنه کمپنی‌های کلانترین کمپنی‌های امریکا تو اگر بگیری از منی زو آف دنیشی از 40% دیگه که زیادتر است، یعنی وسایل و پیسه و آمدنی از ناک است از 40% زیادی 493 دنه کمپنی‌های دیگه که زیادتر است، یعنی 40% از نار زیادتر که است او که است جور نه. شما اندازه دین که مطلب او چقدر کلان اماونت که است چقدر کلان چیز است، لیکن یعنی می آراف دنه که ما گفتم اونا که است بنیاد چی بله پلتفرم است. بس شما اهمیتی تجارت مطلب پلتفرما را دمونه اقتصادی دنیا که است شما اندازه شده میتونه. ما یک مثال دیگه هم که است میدونم باز زبات مو درباره پلتفرم مزید گپ میزنی و مقصد از ما که ما درباره پلتفرم گپ میزنم برای قوما چیز است، برای آزرہ چیز است، من از برای مو چیز پیغام است. خب مثال دیگه چی است؟ خب مثلا شما که است دزی نو که است پیشنه چند سال که است شما جنجالی تیک توک را که است کلوشین دین شما کلوشین دین که حکومت امریکا که است مو تیک توک را که است از منی امریکا بین منی بزنا که است تیک توک ورژن جور کرد که یو اس والا که است ورژن شی و حکومت چاینا که است بسیار حکومت دباوم که کیر که است دزمو سودا کو خالی شما که است بشین یک دفعه سوچ کن د دماغو. خب وقتی که امریکا که است کمپنی‌ها داره که فرض مثال که است فیسبوک است که مرنگه منی سوشل میڈیا موگی مطلب ٹویٹر کی عالی نامش ایکس اشتشده یا فرض مثال که است تو که است چیزا داره یوتیوبری که است چیزا داره که ویڈیو والا که است پلتفرم است مطلب ویڈیو شیرینگ والا که است پلتفرمز است. خب علاوه از او که است تو
ای کامرس والا مثل امیزان وری در یال دیگه مطلب دکانام در اینال فرم مثال والمارت است و خود رنگ امیزان وری که است امیتر چیزا جور کرده walmart.com که است فرم مثال که است تارگت است یک دکان دیگه است زیاده سیریز مطلب هر چیز کینجی کٹا کٹا کمپنی هست که مطلب اونا ای کامرس نه اونا خودون چیز خودون که است پلتفرم در مثلا ای بی است یک دانه پلتفرم دیگه است ای کامرس والا که است. خب من ازی که است امیزان خو من نامش گرفتم که کلان نام است حتی که برای کاروبار که تو میخوای مثلا پروفشنال والا پلتفرم است تو کنم برای زو که تو میخوای جاب پیدا کنی چیزا پیدا کنی لینکدین است حتی که برای آرسی برای ازی که آرسی رم اخال و آرسی والا شموشندین که مثلا من انڈیا مثلا شادی.com چر کی مردم از مشاهده طرف زیاد فامیلیر باشه ما مثال در آلمانی امریکا برای ازی که تو یکو دنا میخوای که است گرلفرند پیدا کنه گو میخوای بای فرند پیدا کنه بعنوان مثال میدم اونا که است تیندر دارن دیام فرم مثال گو میچ.com دارن امیتر دارن مطلب خلاصه تو دبری هر چیز که است تو کنی تو بخوای دوست دختر پیدا کنی دوست بچه پیدا کنی میخوای خاتو پیدا کنی شوی پیدا کنی به هر حال بریزوم که است پلتفرم است حتی که تو میخوای خب تو میخوای فرم مثال یگو شار بوری چکر بوری خانه اوتل د کارت است یالی بریزو که استم یک پلتفرم است بعنوان ایر بی ان بی که است که مردم مطلب خانه که است کرایه میده تو میخوای گو جای بوری از پیش تاکسی والا یال که است تو چیزر کال اوبر که است خب مری پاکستان یال د بنیاد زو دیگه چیزا است خالی ډیلیوری والا که است پلتفرمز است به هر حال خلاصه تو که هر اکسپیکت که تو کنی د بنیاد زو که است تو پلتفرمز است که مطلب تو نار که است پیدا میکنی. خب پیش از اینکه ما مطلب دوباره پلتفرم مزید گردیم مقصد گبز مواد که وقتی که امریکای خصوصا پلتفرمز داره آلریدی دمنی هر اکسپرتلی مثلا که است بله سوشل میڈیا بگی بله ای کامرس بگی بله انترتینمنت بگی مثلا در دنیا انترتینمنت که است شما نتفلیکس شاید شنیدین دیگه نتفلیکس تو مثلا دنیا انترتینمنت دیگه خو یک پلتفرم دملیش که است مختلف کمپنیایی که فیلم‌ها جور کردن کارتون‌ها جور کردن میوزیک جور کردن داکومنتری جور کردن که است اونجی شیر مطلب کرایه میگیره و که است مردم که است تو اونش مقاد بیسیک کانسپت دارن دیگه ذره دزمنی که مطلب ما چیزا کم لیکن ما خالی صرف خزنامه از خاطر زو که تو هر انگل که تو کنی چاهی که انترتینمنت باشه چاهی که مثلا تعلیم باشه چاهی که مثلا صحت باشه چاهی که مثلا ترانسپورت باشه چاهی که هاوسینگ باشه ای کامرس باشه خلاصه هر فیلد که شما برایش سوچ کنین درباره از که است پلتفرمز است وقتی که خصوصا پلتفرمز داره پس چرا یک دونه ویدیو شیرینگ پلتفرم مثل تیک توک ری خصوصا درباره جنجال شده خصوصا بیس شد. خب پیش از اینکه ما مطلب پیش برم خبرم ویدیو دور دراز میشه قوام او سلکن ما مطلب ذاتی اکسپریانس از خود میگم مطلب یک ما تیک توک عادت نام شی ما مطلب چرکی نامش بله سوشل میڈیا کلو ما گفتم خبر ما یک تو من میکسته چطور است اپ شرکت اینستال کردم بله فون حال تو اون یک ویدیو دیگه ویدیوز پشت ویدیو مادر ویدیوز پشت ویدیو مادر ما گفتم یار یه خو پر روز از مرکز ضایع نه یه خو مطلب یک چیز است که وقت تو ضایع کردنی والا چیز است امزو خاطر ما کست مطلب شاید من یک گنٹی که ما اینستال کرده بودم ما کست اور کست زمانی فون کو ډیلیټ کردم دیگه زیاد خوری کردم باقی مطلب بحثا کست دباریزی کلوم شد که یاره دمانی اخبار می ماد دبلی نیوز ماد بله چیزه کست و خودم چون خبر استن که تنشنی که منی امریکا و چاینا شد دباریزی کست کلو بیس می شد لیکن ما ضرورت محسوس نم کردم که یار ما ایر انستال کنم تا ای کی مطلب منی سکول کست یک ازی مثلا نالگو چه مست گو بچه 20 ساله گو دختر است 20 ساله 22 ساله 25 ساله خودتو مگیار یانگسترز دیگه نوجوانه اینا خامخا خوش ما یک مطلب نو ابسا کست استعمال کنه مگیار برای ایجز مو کست شاید مناسب نباشه لیکن تو یک دن میانه سال خاتو کست اون گیار ما برای خاندو کست تیک توک رو کست استعمال مگم تیک توک خود تایم تر ضایع منیش تر تو مطلب میخوان مگه نه مثلا کست کانتنتی که ذره ریپیتیشن میخوان نه گو چیز است که مطلب فکچوال فکتس است که تو باید دور میمورایز کنی دیگه تو باید کست د ذهن خو بشنی مثلا تو کست زبانی یاد کنی د زبان از مو که برای تو زبانی کنی و باید بار پیش چیم تو باید ریپیت شنه و چرکی
اتنشن اسپین از ما بسیار کم، نه چند سکند دیگه مثلا کسته وضع توجه ما دیگه طرف میشه، گو چیز دیگه کسته طرف ما را بس توجه تو ما لازم زو خاطر اون برای از ما کسته مناسبه، چرا که او توتالی ویدیو ایزو کسته 1 منیت یا 1 منیت کمتر ویدیو است و من ایزو کسته پروفشنال آدم ما بس مو آدمی که تو دمزو فیلد که تو درو میخواین پروفشنال آدم ما یک تاپیک رکسته دمنی 1 منیت یا اندر منیت کسته تو برای تو اکسپلین و او چرا که بار بار ریپیت میشه، چرا که لوپ دیگه بار بار ریپیت میشه بس همزو خاطر دیگه او یا خو شورت هم که مطلب مو تیم اتنشن استور میگیره، فول اتنشن استور داره دیگه او بار بار ریپیت میشه، همزو خاطر کسته میمورایز کدو زو آسان میشه دیگه اون گو برای ما کسته بسیار ایزیه و ما بسیار چیزا ما خو از اکسپریمنت کسته ما اینستال کردم الدجایزی که ما مطلب سوشال اکسپکت بورم که مردم که ویدیو جورنه یا تخبرانه یا مزاغنه یا گانه یا او چیزی دیگه ما سیریس کانتنت کی صرف ریلیٹڈ د یک سبجیکٹ است که مطلب مودرو کسته میخانه بعنوان مثال ما کسته درباره فارماکولوژی کسته که ما میدم تو خو اینج کسته گوتم گو نرس است ما درباره فارماکولوژی گمیز نه او دکتر است گمیز بعض وقت گو پیشنت است که مثلا کسته دوایر خورده گو ساید افکتس وش کده یا گو بنفیتس کسته وش کده دیگه تو اونم کی کانتنت کسته درو بار بار ریپیت میشه، گفتم یاری واقعا بعضی چیزایی که مو گنت هم بزنی دوبارهش کسته بخانی خطور دو منی چند منیت کسته چرا بار بار ریپیت میشه و اندر منیت دیگه و مختلف پرسپکتیو است که مثلا کسته تو پرسپکتیو یک پروفشنال آدمارم میده اونا که استعمال مونه اونارم کسته تو میده اردو پرسپکتیو برای تو میده و بازو بعد ما کسته فایده زرتو کنم. خب از منی امریکا و کسته برای زود چیز است از خاطر سیاست دیگه شما خبر استن که نو نسل چیزا کسته اونا درباره سیاست مردم کسته جمعه گپ میزنه و یک کسته بله الکشن از نا کسته بسیار اثر انداز میشه و همزو خاطر و دوم کسته درباره از مردم سامان سودانیال مردم کسته میخره یک چیزی که تو د دکان کسته د عنوان مثال یک چیز د دکان کسته قیمت $100 د عنوان مثال میدم تو این کسته تو اون مردم د 6 $7 کسته میخرم فریش شپ من د خانیت کسته ما د پاکستان خبر نیم د اینچ کسته زیاد میشه بس همزو خاطر نه صرف مردم سیاسی چیزار تو اون بلکه مردم د عنوان بزنس منخو بزنسار تمام کی کسته هرت نه بس همزو خاطر ما از بعد ما فهمیدیم که او ویلیوز کسته چقدر امپورتنت این پلتفرم ویلیوز چیز است که درو دیگه پلتفرمار درو خواو میده دیگه بزنسار کسته درو خواو میده همزو خاطر کسته او اهمیت از او قدر زیاد همزو خاطر د سر از کسته پس کشمکش است. خب دوستا کسته ما وجهی که ما ما شمور نمای مختلف پلتفرمارزم کسته گفتم وجهی که ما درو کسته ذکر زور کدوم است که آزرہ تهانوزر کی مو کی بزنس منی کاروبار منی تصوری از موس کاروباری است که گورو اگو آزرہ میخوای کاروبار کنه مو کسته یک دکان یا دو دکان یا سه دکان یا مطلب که کلو غړ بوری مطلب یک دا دکان یک جای کی کرایه نه که مطلب یک جای کی است دیگه مو میگیار کسته منیزی کسته کاروبار شروع منی دیگه مو تابالی تهانوزر کسته امو طرزی کاروبار کدو از مو مزول که یار مثلا کسته بیستن یک دنه دکانه بیست یک دنه فیزیکال دکان است دیگه از پیش ما قچمور گفتم که این مدلی بزنس کسته این مدلی کاروبار کسته این کسته کامیاب نیه مطلب منم گم لوکلی کامیاب است لیکن تو زیاد اسکیل نمیتونه اسکیل مطلب شست که تو زیاد پهلاو نمیتونه پس او چیزی که تزید دور از مو که واقعا کسته کامیاب است او کسته پلتفرم است پس امدو خاطر ما میخواستم که من آزرہ و ما د عنوان مثال چم دادم که نمونی امریکا و ملک دیگه مثلا کسته 500 کلانترین کمپانیش 493 یک طرف بیلو آف دنیز یک سر بیل که اونا کسته تانش بیس رونم زی پلتفرمز است و کسته اونا چطور تنیستن که 40% اکانومی ریزنار کسته جور کنه دیگه خوب همزو خاطر برای آزرہ هم کسته اگر مو میخوایی واقعا مسئله مسائل خو حل کنی مو میخوای چیز کنی باید منی آزرہ منی کلچر آزرہ منی حصه ثقافت از مو جور شنه حصه فرهنگ از مو کسته جور شنه حصه ذهنیت از مو جور شنه که مطلب مو طرز فکر خور کرسته از بله کاروبارایی که موزی پیش تبال میکردی که یار دکان شٹر شوال چیز کنو بوری طرفی پلتفرم زا کسته دیگه نالی برای ای ترانزیشن گفتوش آسان است برای ازی که مطلب تو او طرف کسته تو بوری خود شما خبر استن نه صرف کسته تو تکنیکل اسکیلز کسته تو د کار داره وسایل تو د کار داره و این کار یک نفرینه کاری تیم ورک است و انمی تیم ورک
و همین قسکلان سرمایه که باید پس پشت زو باشه اون منی آزرہ نی است. یعنی میر تو باید چطور پیدا نی اونمی چیز است که ما دارم مجبور نه برای نیکست استپ است چرا که ما هر چه قصکی برایشون بگم مطلب دیگه ما مطلب شمور میتونم یک بار بگم شما برای یک لحظه پمپ شونین برای یک لحظه که شما چیزا شونین نامش است جذباتی شونین بگه او یار بیا بوری آن واقعی گپ تو سنس میده واقعی مو باید می طرف کنی باز از بعد که سوچنی خب ما بخوایم شروع کنم چطور شروع کنم نه ما تکنیکل اسکیلز زیر دارم نه ما سرمایه‌اش دارم نه ما خبر میر چطور کنم ایده خوبه لیکن ما چطور آغاز کنم چطور کنم وقت که تو در اونجا میرسی تو اون یار خوی از واسه زمانیه نه ما وسایل چی دارم نه تکنیکل اسکیلز چی دارم نه خبر هستم که اسکی پرسان کنم نه مو تیم ورک کست داری نه سرمایه پس پشت نوسته وزی اوا خالی میشه یک ایده وری میگه خو سه خوب ایده دیگه لیکن قابل عمل فعلا از واسه زمانیه دیگه گوی دیگه شاید کنه و گوی کس دیگه هم کستم گه او یار خوب ایده لیکن شاید گو کس دیگه کنه پس ای وقت ای کست عملی نمیشه برای امزی که ای عملی شونه نیکست استپ کست ما میخوایم کست چیزا کسته جور کنی امیتر که ما از پیش گفتم که یک دانه هولدینگ کمپانی ما مطلب ذکر شرکت دیگه منی ویڈیو تو کدوم که حتی که مردم منی کامنت لا دوبارهش گو چیزا نه منی گو ریسپانس منیش نه که مثلا گو دوستا گو ایده هیت نداده که یار خو تو خو گفتی مثلا کسته موش طور میتونی آغاز کنی یا بیا امیر شروع کنی خب چند نفر است که مطلب دسته اخبال کنه که بیا همکاری کنی بور امیر استارت کنی چطور استارت کنی بور بگی کم از کم یک دیسکشن شروع شنه مطلب تو قدم دو قول گو ریاکشن او گو چیز نماد پس امزو خاطر ما گفتم یار تا که مو باید شروع نکنی مطلب گو کس است که باید دیر کست شروع کنه گو کس است که باید ریسک کثیر کست بگیره و ما از پیشم شما رو گفتم دوستا که است منی حقیقی دنیا هر چقدر که کاربارا که آغاز میشه منی امریکایی چیزیش است که مگه چانسی فیلیر از نکسته 95% است چانس کامیابی از او کسته صرف 5% است و باید شما کسته این کانسپت بگیرن باید شما کسته چیزر کسته باید داشته باشین هزیمه ناکامی را قبول کدو از او کسته باید داشته باشین بس وقتی که ما مطلب د ذهن خو میگیرم خب یک مو تکنیکل اسکیلز نداره یک مو کسته سرمایه‌اش نداره یک مو درو او تیم نه که مو ورک کنی کار کنی او کلچر شو فرهنگ شو غول نیست و وقتی که اگر مور شروع کنی چانس ناکامی از اون 95% است چانس کامیابی شی 5% است مو صرف د بنیادی 5% د امیدی 5% هیچ که مطلب مور قسمت مور بدلی کنه پس برای امزی که مطلب یه واقعی نمره و یه واقعی گو آغاز داشته باشه واقعی گو چیز داشته باشه در نظر از ما که است و تجویز از ما است که مو یک نشنل پیک کست جور کنی دازرگی پیک مطلب دازرگی کوزلی رو میگم مثلا شما اولتای ریزرش کردن که اونا که میخواه چیزا کنه بچت کنه برای گو چیز پیسه جمع کنه گاه کست مو کوزلی داشتی گاه مطلب منیش کوینز بود یال خونی دیگه حالا دورنا من مو مطلب اشتشتانه منیش میندختی چار نه کست منیش میندختی گوتن پیسه کلومات 1 روپیه میندختی گو کس گو کټه پیسه میندخت 2 روپیه میندختی 5 روپیه منیش میندختی ټیم کوزلی فروشت میدم کدی تو کدی ایمان شده که مطلب میتونستی قدزوی گو کار کنی یالم که است ما بریزی که مطلب ما بخوایی او رو جور کنی مو که است باید اول یک دانه تجویز از ما است که یک دانه نان پرافیت ارگنایزیشن جور کنی یک دانه اداره جور کنی که او که است نان پرافیت باشه و مقصدی او مطلب که است مقصد از او بریزی باشه که او که است یک دانه کوزلی قومی جور کنه یک دانه خزانه قومی که است بریز جور کنه مقصدی اون نان پرافیت اینوی باشه که مطلب مو از هر طرف موشه مطلب مو پیسه بریز بیندختی او از خاطر از ما میندختم که او مور هیج منه هیج مطلب مور تور نگانه مطلب یک دانه اگر مو کوزلی قومی که است داشته باشی که مطلب منی زو که است تمام استیک هولدرای آزرہ منیش باشه تمام شی مطلب ران ما نکنم ما کنم پورا استیک هولدرای آزرہ که است باشه منی زو که است هر چقدر کی قومی اداره مودره هر چقدر کی مذهبی اداره مودره هر چقدر کی غیر سیاسی داره تعلیمی داره کاروباری اداره داره هر رنگ باشه مطلب هر چیزی آزرہ کست دمنی زو باشه اونا کست تمام شی گول چنین باشه که یار مو یک چیزا کست کنی یک کوزلی قومی کست مو جور کنی که مطلب منی زو کست فند جمع کنی فند مو که دیگ لیول رسید بس او فند کست هولڈنگ کمپنی آ رہا فند کنه مطلب هولڈنگ کمپنی تو تجارتی ہے لیکن برای زو که چرک چانس ناکامی جی 95% چانس کامیابی صرف 5% است
پس اگر یک دانه کوزلی قومی مو داشته باشی، کوزلی قومی تو کنه خو یار مو کسته اینجی پروفشنال ادمار هایر نی، یعنی چی کسته یک دانه هولدینگ کمپانی، یعنی هولدینگ کمپانی تو بور دیگه کمپانی ار اکوایر کن و او کسته مقصدی ازی نیشنل پیک که ما درو گپ میزنی، قومی خزانه یا قومی کوزلیر که ما درو گپ میزنی، مطلب سه چیز باشه در نظر از ما فی الحال، مطلب تجویز از ما یه باشه. یک او کسته یک چیزا جور کنه، مطلب کسته پیسه جمع کنه، فند جمع کنه و او فند کسته اونا استعمال کنه برای اینکه که بنیادای یک هولدینگ کمپانی رو جور کنه. بس او هولدینگ کمپانی ها مقصد چی باشه که اونا کسته اگزیستینگ کمپانی ها یا اونا کسته چیکار کنه که اونا را اکوایر کنه، یا مثلا کمپانی هایی که درو کامیاب رایی هستن اونا را کسته اکوایر کنه بگیره. و دوم است که او ایدیا را فند کنه، مطلب هولدینگ کمپانی ها کسته میتونه او ایدیا را فند کنه تروی پیسی خو که مثلا یگو بچه قوم است، یگو دختر قوم است، یگو گروه از من یگو گروه است از من قوم، یگو تر ایدیا دارن، کانسپت دارن که او ایدیا از نکست میتونه منی یک کامیاب کاروبار تبدیل شنه، لیکن اونا سرمایه نداره، اونا تکنیکل اسکیل نداره، یا اونا کست ریسورسز نداره، جگه ندارن. بعضی کست فند کنه، فند کنه بنیادی فندشپ فراهم کنه، بنیادی چیزایی که اونا ضرورت داره، جگه ضرورت دارن، وسایل ضرورت دارن، تکنیکل اکسپرتیز ضرورت داره، آدم هایر کنه، اونا کست سپورت کنه تا او واقعا کنورت شنه منی کاروبار چیزا. وقتی که هولدینگ کمپانی که جور شد و بعضی هولدینگ کمپانی کست و پلتفرمز کست جور میتونه بریز نکسته که اونجا مردم از بعد بعضی انویست کنه بریش کسته. مقصدی اینمزی است. بس سیوم مقصد چی باشه که دخترو بچای آزرہ که فر مثال کسته که ای سکول ختم کرد یا فر مثال کالج رو که ختم کرد، اونا رو کسته قد از کسته کانترکت ساین کنه، قد از کانترکت ساین کنه که خو یار ما شما ای سکول ختم کردین، شما فر مثال کالج ختم کردین، ما کسته شما رو نال مبری ترین منی شما رو کسته که مطابق کمپانیایی که مو داره، مطابق ضرورت کمپانی‌ها کسته مو شما رو مبری ترین مبری شما رو در کالجایی که در امریکا است یا در یوروپ است یا در پاکستان است، فر مثال کسته کانادا یا استرالیا مو مبری شما رو منیزی تکنیکل کالج یا منی انجی یونیورسیتی مو این ایریا ضرورت داره، ما شما رو مبری ترین نی، خرچه تعلیم شما رو میدی، خرچه ویزه شما رو میدی، خرچه خوراک شما رو میدی. وقتی که تو از اونجا برو بدرشتی گریجویت شدی برو بدرشتی تو کانترکت ساین که تا یک سال تو برای کمپانی از مو کسته کار کردنی است تاکه تا نه صرف زندگی فیوچر دخترو بچا کسته جور شنه، بلکه کمپانیایی که مو میخوای اونام کسته چاخ شنه، اونام کسته کامیاب شنه، اونام کسته پیش بره. دیگه مقصدی از مو است که دیگه نالی مثلا کسته دخترو بچای آزرہ رم کسته امپاور کنی، چانسی اپورتونیتیز پیدا کنی برای آزرگو که اونا کسته برای سرمایه کاری کسته که اونا صرف تمام پیسیش منی اولی نباشه و دروازه رو باز کنی برای بچاو دخترو و آزرہ کسته زین چرکس از ملی تردیشنال کاروبار که مثلا صرف دکان باشه و صرف ترانسپورت باشه و چیزا باشه از منیز برو بدر کنید برای جدید کاروبارا کسته برای زی مو کسان دخته بیتنی. ما نمیگم که اوورنایت میشه، ما نمیگم منی 5 سال میشه، منی 10 سال میشه. ای پیگ ای کوزلی قومی چی قص کٹا میشه دیپند ده ولی زو کسته و دیپند که مردم منیزی همکاری مونه، منیزی که سپاخ پیش مونه، منیزی که زمانه ای صرف تا حد گپ مونه، صرف تا حد امزی مونه که ما پیش کیمره بشنم گپ بزنم فرق نمونه. ما مطلب یک گنٹه میشنم پیش کیمره گپ میزنم یا تاول نیم گنٹه من لانشتم، ما مطلب گپ میزنم برای ما قضیه اهمیت نداره. دوستام کسته گوشنن و گسای خواسته گپ تو صحیح است لیکن قابلی ما مطلب وسیلهش ندارم، شاید گو کس دیگه کنه، گو کس دیگه کنه، گو کس دیگه کنه میتونه ایدیا دیگه ایدیا شاید میتونه بومره بغیر از کی بلش عمل شنه، لیکن چند عظیم است که یگو قوما دماغش کلیک کنه یا چند حصه قوما دماغش کلیک کنه و بلیزی استناخ پس کنن پایخ کسته پیش کنه. اگر قوما منیزی همکاری کنه پیش باید ما تا حدی وسخوره کوشش نم که مطلب تایم خور کسته بیدم مطلب میتونه مطلب کسته ایدیخ بدی، میتونه کم ریسورسز وسایل کسته بریش کسته اسپند کنی. دیگه یک ایدیا است قوما کسته امیدم که مثلا کسته بریزی سیریس غور کنین، سیریس چیزا کنین، اگر دیگه کار نمیتونین کم سے کم دوباره ازی بحث کنین، کم سے کم می گبار قد دیگه قوما کسته شیر کنین. چرا که مو ویدیو از ما بسیار محدود قوما کسته تو من
کم از کم شیر میتونین، کم دیگه ویدیو شیر نمونین، کم از کم امی آیدیا رو شیر کنین. منم ویدیو از مر شیر کنین، من ذره دی پاپولاریتی ندارم. کم از کم امی کانسپت امی آیدیا رو کست شما شیر کنین، قضیه خو بیس کنین، امیر بنی میفیلای کست بگین توخ کنین. لازمی نیست که مثلا ما امی کار شروع کنم، قومای دیگه شروع کنم، ما خوشحال میشم. اصل مقصد از من نیست که مثلا کی کنه، اصل مقصد از ما این نیست که مثلا کی بنفیت میگیره. اصل مقصد از ما است که امی زوالی که قوم مدری ایجاد داره، امی زوال آینده نسل مو نداشته باشه، آینده نسل مو کست برو بدر باشه و برابری دیگه اقوام دنیا کست باشه، مثلی دیگه اقوام دنیا وری کست هم قدم از کست کم از کم باشه. دمزی امید کست ما ویدیو کست میجی ختمونم، امیدم که تایم شم ضایع نشده باشه و شما کسته از این مستفید شده باشین. دوستا اگر گو خیال دارین، یا گو سوال دارین، تنقید دارین، یا گو تجویز دارین، ما خوشحال میشم اگر از ما بیرسنین. تشکر یک جهان.